این روایت پرده از دربار پهلوی برمی‌داره، جایی که شاه دلباخته دختری شد که ملکه به انتقام برخاست و کاخ به میدانی از جنگ و عشق و خیانت و قدرت تبدیل شد. ملکه مادر با جسارتی بی‌سابقه از پشت پرده زندگی شاه و ملکه میگه. داستانایی که هر کلمش دختر زیبایی با موهای طلایی رو به تصویر میکشه. سلطنت به لبه پرتگاه رسید و روابطی که در اوج قدرت بودن فرو پاشیدن. از خیانت‌های پنهان تا جدال‌های آشکار. آنچه که ملکه مادر درباره عشقای ممنوعه و دربار افشا میکنه، روایت جنجالی از دربار پهلویه، دختری که جای ملکه رو تهدید کرد و شایعه طلاق کاخ رو لرزوند. داستانی از عشقی ممنوعه، زنی مغرور و ملکه‌ای که برای بقا مبارزه کرد. ماجرای حیرت انگیزی که ملکه مادر اونو فاش کرد. شاه رو در دامی از عشق و زیبایی گرفتار کرد و ملکه‌ای که میدون رو خالی نکرد. به کانال رمز و راز تاریخ خوش اومدید. پیش از مشاهده این ویدیو، اگه هنوز به کانال ما نپیوستید، با زدن دکمه سابسکرایب از ما حمایت کنید. این کار باعث دلگرمی ما میشه. همچنین دکمه زنگوله کنارش هم فعال کنید تا اولین نفری باشید که ویدیوهای بعدی ما رو میبینید. تاج الملوک بیان میکنه محمد رضا چنان تحت تاثیر این دختر قرار گرفته بود که اونو به کاخ آورده بود. فرح با داشتن 4 فرزند به فکر طلاق افتاده بود و اگه من واسطه نمی شدم حتما کار به طلاق آبروریزی می کشید. اسدالله اعلم قرمساقم به عنوان واسطه آشنایی محمد رضا با دختران و زنان رجال ارتش عمل می کرد. حالا تصور کنید وقتی ارتش دولت در دست چنین فردی باشه، اساس سلطنت به باد میره. البته فرح هم با هم میدونست که اگه شوهرش رو نتونه حفظ کنه، خودش مقصره. به نظر من هر مردی که چشش به زنان دیگره، نشون دهنده ضعف همسرشه. یه روز که محمد رضا به همراه تعدادی از افسران عالی رتبه ارتش برای بازدید از مراکز نظامی به اصفهان میرفت، سرلشکر آزاد که از نیروی هوایی بود، دختر خوشگل خودش رو که شاگرد دبیرستان بود، به همراه آورد و در هواپیما کنار محمد رضا نشوند. این دختر طبق آموزشایی که از پدرش گرفته بود، محمد رضا رو به دام خودش کشید. سرلشکر آزاد به دنبال این بود که جانشین طوفانیان بشه که بسیار به محمد رضا نزدیک بود و تمامی خریدای نیروی هوایی رو برای اون انجام میداد. سرلشکر آزاد که زیر نظر طوفانیان فعالیت میکرد، تصمیم گرفت به محمد رضا نزدیک بشه و برای این منظور دخترش رو به عنوان تومه قرار داد. باید بگم که این دختر از ترفندای روزگار بود و به گونه‌ای محمد رضا رو فریب داده بود که اون نمیتونست در مقابل خواسته‌هاش نبگه. سرلشکر آزاد که در ابتدا به دنبال تصاحب جایگاه طوفانیان بود، ناگهان متوجه شد که موقعیت بهتری براش فراهم شده و میتونه دخترش رو به جای فرح قرار بده. این ماجرا به سال 1351 برمیگرده. فرح که به خوبی ماجرا رو درک کرده بود، در برابر محمد رضا ایستاد و قاطعانه اعلام کرد که باید اونو طلاق بده. محمد رضا در این مورد با مادرش تاج الملوک صحبت کرد و به او گفت چه عیبی دارد که او را طلاق بدهم. طلاق در میان مردم امری پذیرفته شده است و بسیاری از مردان زنان خودشون رو طلاق میدن. تاج الملوک بیان کرد عزیزم، بسیاری از مردانی که زنانشون رو طلاق میدن شاه مملکت نیستن. تو 3 بار ازدواج کرده ای و در نظر مردم این خوب نیست که دوباره در این سن ازدواج کنی. مهمتر از همه فرح مادر ولیعهده و مادر شاه آینده کشور. اگه اونو طلاق بدی، ارتباطش با ولیعهد و سایر فرزندانش رو نمیتونی قطع کنی. محمد رضا پرسید پس مادر جان، من چه کاری باید انجام دهم؟ به محمد رضا گفتم از قدیم گفتن به هر باغی که رسیدی گلی بچین و برو. مگه برای تو کم هستن زنان و دختران؟ این همه زیبایی که در اطرافته، چطور میتونی در برابر این دختر مطلعی تسلیم بشی؟ باید اشاره کنم که محمد رضا در برابر دخترای مطلعی کاملا تسلیم بود.
یه بار که در جوانی با هواپیمای آلمانی سفر می‌کرد، عاشق مهمانداران مطلعی اون هواپیما شده بود. این شرکت‌های هواپیمایی زیباترین دختراشون رو به عنوان مهماندار استخدام می‌کردن و همین موضوع مدتی طولانی باعث گرفتاری‌های محمدرضا شد و او هزینه‌های زیادی رو صرف مهمانداران می‌کرد. محمدرضا و فرح تصمیم گرفتن که به خاطر منافع کشور از یکدیگه طلاق نگیرن، اما به نوعی زندگیشون رو از هم جدا کردن و فقط به دوستی بسنده کردن. این تصمیم به محمدرضا آزادی بیشتری رو داد و فرح هم به کارهای خودش ادامه داد. محمدرضا آرزوی فرزند داشت، به ویژه پسری که ولیعهدش باشه. اگه فوزیه طلاق نمی گرفت و در ایران میموند، احتمالاً در زایمانای بعدیش پسری نیز به دنیا می آورد. اما واقعیت اینه که نژاد عرب و ایرانی به سختی با یکدیگر سازگار میشن و تجربه من نشون میده که ایرانی‌ها باید با ایرانی‌ها ازدواج کنن. فرح از سال 1351 به تدریج با محمدرضا دچار ناسازگاری شد و دیگه هیچ کار مشترکی با اون نداشت. فرح اصالت خانوادگی نداشت و همسر شاه شدن براش سنگین بود. پس از بچه دار شدن و تثبیت موقعیتش توی خانواده، شروع به انتقاد از دیگران کرد. من تعجب میکنم که چرا اون در مورد طلا سختگیری میکرد، در حالی که خودش رو روشنفکر میدونست. محمدرضا در مجالس با زنان مختلف میرقصید و اونا رو در آغوش میگرفت و میبوسید. فرح به خوبی میدونست که محمدرضا به عنوان شاه توجه بسیاری رو جلب کرده و بسیاری آرزو دارن در کانون محبت اون قرار بگیرن. او همچنین مطلع بود که محمدرضا با زنای دیگه هم در ارتباطه، اما نسبت به یه دختر خاص یعنی طلا به شدت حساس بود. دلیل این حساسیتش چی بود؟ این بود که اون دختر فوق‌العاده زیبا بود. بینیش رو در فرانسه عمل کرده بود و روی صورتش هم چندین عمل جراحی زیبایی انجام داده بود که اونو بسیار جذاب کرده بود. محمدرضا که متوجه مزاحمت‌های فرح برای طلا شده بود، اونو به کاخ سعدآباد میبره و به فرح میگه هر کاری که میخوای بکن. برخلاف ظاهر آروم و لبخند همیشگیش، فرح روحیه‌ای خشن داشت. یه روز که در سعدآباد چشمش به طلا میفته، به سمت اون میره و سیلی محکمی به گوشش میزنه. این رقابت زنانه میان فرح و طلا برای محمدرضا بسیار لذت بخش بود. از اواخر سال 51 فرح به کارهای خودش مشغول بود و به همراه بچه‌هاش در نیاوران زندگی میکرد. دفتر کارش هم در همون منطقه بود و محمدرضا به امور اون توجهی نداشت. او بخشی از باغ نیاوران رو به مردم تهران هدیه داد و در زیر کاخ و نزدیک دیوار آن پارک بزرگی به نام پارک نیاوران ساخت. هرچند افراد با دانش به اون گفتن که این اقدام نادرسته و امنیت کاخ رو به خطر میندازه، ولی اون گوش نداد و پارک رو به راه انداخت. همچنین بخشی از باغ کاخ رو نیز دست گرفت و فرهنگسرای نیاوران رو تأسیس کرد. ممنونم که تا پایان این ویدیو با ما همراه بودید. اگه هنوزم عضو کانال ما نشدید، با زدن دکمه سابسکرایب از ما حمایت کنید. همچنین زنگوله کنار اونم فعال کنید تا اولین نفری باشید که ویدیوهای بعدی ما رو میبینید.